سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد نقش قندها در شکلات باهاتون صحبت کنم. چون که قندها علاوه بر اینکه نقش شیرین کنندگی در داخل شکلات دارن، روی بافت و ساختار شکلات و در نهایت روی شلف لایفش و نحوه نگهداری شکلات تاثیر میذاره. با من همراه باشید. قراره که یه سری اطلاعات در مورد قندهای رایجی که در شکلات سازی استفاده میشه براتون بگم. بنابراین توی این ویدیو در مورد قندهای مصنوعی و حتی قندهای الکلی صحبت نمی کنم. حالا اگر مایل بودین که راجع به اون قندها هم اطلاعات داشته باشین، برام کامنت بذارید تا محتواش رو آماده کنم. اگر ویدیوهای ساخت شکلات رو دیده باشین حتما الان میدونید، چون من همیشه تاکید میکنم که در ساخت خود شکلات، بیس شکلات، قندی که استفاده میکنیم یا همون شکری که استفاده میکنیم به هیچ عنوان نباید رطوبت داشته باشه و باید حتما خشک باشه. بنابراین قندهایی که در ساخت شکلات استفاده میشه باید فاقد رطوبت باشه، مثل شکر نارگیل، مثل پودر عسل و هر قند یا شکری که خشک باشه. حالا یه سری قندها هم هستن که در شکلات سازی استفاده میشن، اما برای شکلات های فیلینگ دار و ترافل ها که بافت نرم تری دارن، که معمولا به این قندهای هایگروسکوپیک میگن، مثل فروکتوز، مثل گلوکوز، مثل عسل، مثل اینورت شوگر و خیلی از قندهای دیگه که این قندها در واقع رطوبت دارند. خب اول بریم سراغ ساکاروز یا همون شکر معمولی که استفاده میکنیم. در واقع ساکاروز رایج ترین قند مورد استفاده در شکلات سازی هستش که علاوه بر اون خاصیت شیرین کنندگی روی بافت و ماوسفیل نهایی شکلات تاثیر میذاره. در واقع اون کریستال های شکر در مرحله گرایندینگ و بعد در مرحله کنچینگ انقدر ریز میشه و با کوکومس ترکیب میشه و در نهایت اون ماوسفیل ایدئال رو به ما میده. ساکاروز داخل شکلات باعث افزایش ویسکوزیته شکلات میشه، یعنی غلظت شکلات رو زیاد میکنه. پس نتیجه میگیریم که حضور ساکاروز در شکلات روی خواص جریانی و خواص رئولوژیک شکلات اثر میذاره که من یک ویدیو جداگانه در مورد خواص رئولوژیک شکلات توی کانال دارم، لینکش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم. به همین علت هست که وقتی که ویسکوزیته شکلات بالا میره، مخصوصا توی شکلات های با درصد پایین تر که میزان قندش بالاتر هست، برای اینکه اون ویسکوزیته رو به تعادل برسونن میان از کره کاکائو اضافی استفاده میکنن تا اون غلظت شکلات رو تعدیل کنن. حالا بریم سراغ گلوکوز. همونطور که میدونید گلوکوز حالت سیروپ یا مایع داره. از ساکاروز شیرینیش کمتر هست، اما به دلیل رطوبتی که داره، همونطور که ابتدای ویدیو گفتم، برای شکلات های فیلینگ دار و یا ترافل ها استفاده میشه و به خاطر شیرینی کمتر از ساکاروزش یک تعادلی رو در میزان شیرینی محصول نهایی ایجاد میکنه و در واقع بافت اون شکلات رو هم نرمتر میکنه. حضور گلوکوز داخل شکلات باعث میشه که روند کریستالیزه شدن ساکاروز داخل شکلات کمتر بشه، برای همین بافت نرمتری رو ایجاد میکنه و در واقع گلوکوز مثل ساکاروز ویسکوزیته شکلات رو افزایش میده و در واقع شکلات رو غلیظ‌تر میکنه. حالا بریم سراغ قند فروکتوز. فروکتوز در واقع قند میوه هست و شیرین تر از ساکاروزه و معمولا در ترکیب با قندهای دیگه داخل شکلات استفاده میشه.
جذب آب فروکتوز نسبت به ساکاروز بیشتره. برای همین وقتی فروکتوز داخل شکلات استفاده بشه اون شکلات بافت نرمتری داره و در واقع میشه گفتش که حساسیت اون شکلات نسبت به رطوبت بیشتر میشه. لاکتوز قند دیگه ای هست که داخل شکلات سازی استفاده میشه. لاکتوز قند شیر هست، شیرینیش از ساکاروز کمتر هست، برای همین یه شیرینی خیلی ملایم رو توی شکلات های شیری ایجاد میکنه. مالتوز در واقع از عصاره مالت گرفته میشه، شیرینیش از ساکاروز کمتر هست، اما یک عطر و طعمی از مالت رو به شکلات انتقال میده، یعنی یه ذره طعم شکلاتمون رو تحت تاثیر قرار میده. اما مثل ساکاروز همونطور که قبلا هم گفتم استفادهش داخل شکلات باعث افزایش ویسکوزیته شکلات میشه. اینورت شوگر در واقع ترکیب گلوکوز و فروکتوز هست. از ساکاروز شیرین تره و برای افزایش شلف لایف و جلوگیری از کریستالیزه شدن سایر قندهایی که در شکلات استفاده شدن توی شکلات سازی کاربرد داره. همونطور که میدونید اینورت شوگر هم حالت مایع داره، یعنی رطوبت داره، برای همین باعث ایجاد یک بافت نرم و لطیف داخل شکلات میشه که همونطور که ابتدای ویدیو گفتم برای شکلات های فیلینگ دار و ترافل ها استفاده میشه. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. اگر مطالب رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر کانالمون رو دنبال نمی‌کنید حتما ما رو سابسکرایب کنید. حالا قندها به طور کلی میتونیم بگیم که نقشی که داخل شکلات دارن یه چند تا نقش اساسی هست که من اونها رو دونه به دونه براتون توضیح میدم. یکی از نقش‌های قندها داخل شکلات تأثیر روی محتوای رطوبت و واتر اکتیویتی شکلات هست. در واقع میزان رطوبت و واتر اکتیویتی شکلات تعیین کننده شلف لایف هست و همین عوامل باعث میشن که ما بدونیم که هر محصولی چطوری باید نگهداری بشه و چقدر ماندگاری داره و شرایط نگهداریش چطور هست. مثلا قندهایی مثل فروکتوز یا اینورت شوگر که هایگروسکوپیک بالایی دارن، یعنی قدرت جذب آب یا رطوبت از محیطشون بالاست. خب این عامل باعث میشه که اولا ما وقتی در شکلات سازی استفاده میکنیم، مخصوصا در فیلینگ و ترافل ها، باعث ایجاد یک بافت نرم و لطیف در شکلاتمون میشه. اما از اون طرف جنبه منفیش این هستش که اگر این جذب رطوبت بیش از حد اتفاق بیفته، اون محیط رو، یعنی محصول ما، یک محیط مناسبی برای رشد باکتری ها و قارچ های مختلف خواهد بود. هرچی واتر اکتیویتی یا AW ما کمتر باشه، خطر رشد میکروارگانیسم ها هم کمتر میشه. ساکاروز یکی از قندهایی هستش که AW رو به شدت کاهش میده از طریق اتصال به مولکول های آزاد آب و همین عامل باعث میشه که شلف لایف ما یا همون عمر مفید شکلات ما افزایش پیدا کنه. دومین اثری که قندها داخل شکلات دارن، اثرشون روی کریستالیزه شدن قندها هستش. ببینید همونطور که گفتم ساکاروز یک قند بدون رطوبت هست و همون ظاهر فیزیکی خودش هم به صورت کریستالیزه هست. اگر ساکاروز که داخل شکلات استفاده شده در مرحله گرایندینگ و کنچینگ درست ریفاین نشه و به طور کامل با کوکومسمون حل نشه، میتونه توی طولانی مدت در اثر حال نوسانات دم و شرایط نگهداری اون ساکاروز دوباره کریستالیزه بشه و در نهایت روی بافت شکلاتمون تاثیر میذاره و یک بافت شنی رو داخل شکلات ایجاد میکنه. حالا از اون طرف اینورت شوگر که در واقع گفتم ترکیبی از فروکتوز و گلوکوز هست، برای
اینکه میزان کریستالیزه شدن ساکاروز رو داخل شکلات کاهش بدن، از اینورس شوگر استفاده میکنن که علاوه بر اینکه میتونه یک بافت نرمی داخل شکلات ایجاد کنه، با جلوگیری کردن از کریستالیزه شدن ساکاروز داخل شکلات باعث میشه که توی طولانی مدت اون بافت شنی رو دیگه ما از شکلات نداشته باشیم. قندها روی بافت و ثبات شکلات هم اثر میذارن. در واقع نوع قند میتونه روی خواص فیزیکی شکلات از جمله نحوه ذوب شدن اون شکلات اثر بذاره که این عامل تعیین کننده نوع نگهداری اون محصول هستش. مثلا نوع قندی که داریم داخل شکلات استفاده میکنیم روی نرمی و سفتی شکلات تاثیر میذارن. مثلا گلوکوز اگر داخل شکلات استفاده بشه، همونطور که گفتم باعث ایجاد یک بافت نرم میشه، در صورتی که اگر ساکاروز استفاده بشه یک شکلات با بافت سخت خواهیم داشت. حالا توی شرایط مختلف، مثلا توی شرایط دمایی مختلف، اگر محیطمون گرمتر باشه، شکلاتی که داخلش گلوکوز استفاده شده قطعا آسیب پذیرتر خواهد بود و زودتر دفرمه میشه و باید یک محیط خنک‌تر و مساعدتری رو برای نگهداریش در نظر بگیریم. نوع قندی که داخل شکلات استفاده میکنیم میتونه روی نقطه ذوب چربی شکلات اثر بذاره. مثلا شکلاتی که داخلش قند فروکتوز هست نسبت به شکلاتی که قندش ساکاروز هست نسبت به دما آسیب پذیرتره و خیلی زودتر نرم و ذوب میشه. قندها میتونن روی ثبات و پایداری شیمیایی شکلات تاثیر بذارن. دلیلش اینه که قندها میتونن با ترکیبات دیگه که داخل شکلات استفاده شده واکنش میدن و به همین صورت میتونن روی خواص شیمیایی و در واقع ثبات نهایی محصول تاثیر بذارن. مثلا یکی از این تاثیرات برمیگرده به واکنش میلارد که راجع به واکنش میلارد هم یک ویدیو جداگانه توی کانال دارم که لینکش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم. توی واکنش میلارد در واقع یک واکنشی بین قندهای کاهنده و اسیدهای آمینه یا پروتئین ها اتفاق میفته که از یک طرف باعث توسعه عطر و طعم شکلات میشه، اما از طرف دیگه با تخریب پروتئین ها باعث تیره تر شدن رنگ محصول یا همون رنگ شکلاتمون میشه. حالا اگر شرایط نگهداری شکلاتمون شرایط نامناسبی باشه و گرما و دما بالا باشه، این واکنش فعال میشه و روی محصول نهاییمون اثر میذاره. قندهای مختلف میتونن اسیدیته های متفاوتی رو توی شکلات ایجاد کنن. در واقع هرچی pH محصول ما کمتر باشه، یعنی اسیدیتش بیشتر باشه، باعث میشه که میزان تخریب ترکیبات در مدت زمان، یعنی با گذر زمان از روی اون محصول، این میزان تخریب بالاتر بره. حالا یه جمع‌بندی کلی در مورد همه این مطالب داشته باشیم. ببینید شکلات هایی که داخلشون فقط ساکاروز هست، حالا ساکاروز منظورم حالا صرفاً شکر نیست، ساکاروز یا هر قند خشک بدون رطوبت دیگه، نگهداریش برای طولانی مدت خیلی راحت تره و در واقع این شکلات ها کمتر آسیب پذیرن با نوسانات دمایی و حتی رطوبت. اما شکلات هایی که داخلشون قندهای هایگروسکوپیک استفاده میشه، چون رطوبتشون بالاست، شرایط نگهداریشون یک کمی پیچیده تر و سخت تره و در واقع شلف لایفشون یا عمر مفیدشون هم کوتاه تره.